21 روز فروردین ماه برابر با 10 آپریل سال 1344 خورشیدی برابر با 1965 میلادی ترور نافرجام محمد رضا شاه پهلوی در کاخ مرمر ساعت 9 صبح هنگامی که محمد رضا شاه پهلوی عازم دفتر کارش در کاخ مرمر بود در برابر پله‌های کاخ به دست یکی از سربازان وظیفه گارد جاویدان به نام رضا شمس‌آبادی که از پیش نقشه ترور شاه را کشیده بود هدف گلوله قرار گرفت. یکی از محافظین شاه به نام استوار بابایی که متوجه حادثه شده بود ضارب را مورد هدف قرار داد، اما شمس‌آبادی او را به قتل رسانید. سپس استوار آیت لشکری نیز به دست او کشته شد و از آنجا که به علت همین درگیری نقشه وی عملی نشد و گلوله ها به شاه اصابت نکرده بود و محمد رضا شاه نیز به سرعت خودش را به دفتر کارش رسانده بود، شمس‌آبادی هدف رگبار مسلسل نیروهای دفتر مخصوص شاه قرار گرفته کشته شد. در جریان این حادثه دو نفر از محافظین شاه کشته و دو نفر نیز زخمی شدند و محمد رضا شاه برای نشان دادن سلامتیش در اتومبیلی روباز به گردش پرداخت. سال 1310 خورشیدی برابر با 1931 میلادی در گذشت جبران خلیل جبران، نویسنده، شاعر و نقاش معروف عرب. جبران خلیل جبران، نویسنده سرشناس لبنان و آمریکا، از ابتدای کودکی به هنر نویسندگی علاقه بسیار داشت و همین امر و تلاش بسیار وی سبب شد تا در 15 سالگی مدیر مجله الحقیقت شود و در 16 سالگی نخستین شعرش در روزنامه جبل منتشر گردید. جبران در 17 سالگی به طراحی چهره بزرگانی چون عطار، ابن سینا و ابن خلدون و برخی دیگر از حکما و نویسندگان برجسته جهان پرداخت و پس از پایان تحصیلاتش برای تکمیل هنر نقاشی به پاریس رفت و به آموختن ظرایف هنر چهره پردازی مشغول شد. از جبران مجموعاً 16 کتاب به زبانهای عربی و انگلیسی بر جای مانده است که چندی پیش در یک مجموعه 14 جلدی در زبان پارسی منتشر شده است. موسیقی